توی مسیر بالا اومدن و رسیدن به اینجا خیلی راه سختی بود. داشتم به این ماجرا فکر میکردم اون چیزی که داره تحمل سختی این مسیر رو برام آسون میکنه امیدیه که به قشنگ بودن لوکیشن این بالا دارم. توی زندگی ماجرا دقیقاً از همین قرار، یعنی اگر شما امیدی به قشنگ بودن انتهای مسیر زندگی نداشته باشی تحمل چالش‌ها برات سخت میشه. عبور از یک مشکل، عبور از یک چالش برات سخت میشه، چرا که انگیزه‌ای برای عبور از اون نداری. اگر هدفی وجود داشته باشه تو میدونی که یک قشنگی پس این چالش هست، پس عبور از اون برات معنایی پیدا میکنه. معنای زندگی رو پیدا بکنید، هدف بذارید و ببینید عبور از چالش ها چقدر براتون آسونتر و جذابتر میشه. این بالا خیلی داره خوش میگذره. لوکیشن بسیار قشنگیه. جای شما خالی.